خب آقای تلگرام بفرما. تلگرام نوبت کی بود جناب؟ سلام علیکم آقای علایری. علیک السلام. اسم شریف؟ در مورد بدا صحبت میکنیم. احمد بودم. حالا شما میگه 1000 تا نشانی بودن، 999 میگم تاش کامل شده. این کی حساب کرده 1000 تا بوده؟ من مثال زدم، میگم ائمه تمام خب علائم نه، این گفتن شما تا ظهور اینطوری امام نگو، زمان. پس بگو از 1000 تا نشانی داره. از پیش خود نگو 1000 تا نشانی داره. مثلا میگم حال مردم آخر الزمان و علما، بدعت ها آشکار میشه، علما نمیدونم چی میشن، مردم چی میشن، زنها شبیه مردم میشن، مردم شبیه زنها میشن، نمیدونم این از حریص شدن به مال دنیا، نمیدونم اونایش حال همیشه زنان بوده. آخر از اون که زمان. عالما بد باشه، ببین عالم بد تمام. باشه او همیشه سابقا خیلی بد بودن، چیز نو نیست. خب بله. خب اون که اینا مردم علائمی که حریص گفتن بشه، اکثرش مردم اتفاق. حریص خب بشه، اونم همیشه بوده. متوجه هستید؟ بله. آره. میگم علائمی که ائمه گفتن تمامش اتفاق میفته، به این صورت نی که همش بدا صورت بگیره. مردم مثلا حالا اگر یک وقتی لباس بدا گل. صورت پذیرفت، برادر عزیز، ائمه علیهم السلام فرمودن یک چیزی که ما برای شما گفتیم که این چنین می شود و آنچنان واقع نشد، خلافش واقع شد، شما بگید صدق الله و صدق رسوله، تؤجر مرتين، خدا به شما 2 مرتبه اجر میدهد. خب 2 مرتبه اجر میدهد. آره بله. مثلا در روایات ما زیاد داریم که با زوال دولت بنی عباس، امام زمان علیه السلام ظهور میکند. خب این که اتفاق زوال اونا خیلی وقت زوال کرده ولی ظهور نکرد دیگه. این شاید بدای حاصل شده. بنی عباس یه عده میگن بنی عباس این حکومت الان حکومت دجالی است. نه اونم خیلی معلوم نیست. بنی عباس ثانی. بنی عباس اصلا ثانیشان معلوم نیست. ثانیشان در روایت نیامده، مردم درست کردن. درست کردن. اینطوری واضح نیامده که ثانی. یک چیزی دیگه میگم، من برنامه شورا خیلی ساله که دنبال میکنم. مرحوم پدر، مرحوم اخوی برادر، اینا همه برنامه شما میدیدن از زمانی که توی شبکه اهل بیت برنامه چیز مستقیم شبا. این یک چیز در مورد الان شبکه امام حسین داریم برای شیرازی، اینا میگم آقای شیرازی مثلا حالا مخالفت میکنید باشه نمیدونم، حالا بیشتر صحبتایی که میکنن خودشون یا کسای دیگر راجع به دین میگن، راجع به شیعه میگن، شعائر اهل بیت میگن، در 40 مردم رو دعوت میکنن به سوی کربلا، نمیدونم با حکومت دجالیه مخالفت میکنن. حالا شاید ایراداتی باشه.